درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف در خدمتتونم. امروز با پارت دوم از پتو بسیار زیبای رنگ ها یا ترمه هندی. قبل از اون دوستان نکته ای رو بگم، آموزش های من فقط و فقط در کانال یوتیوب هست و اگه شما آموزش ها رو جای دیگه دیدید بدونید که این کار کپی برداری شده و من راضی نیستم. این کار حرام هستش. برای ضبط و تهیه ترجمه این آموزش ها وقت و زحمت زیادی کشیده میشه. پس قدردان هنرهامون باشیم، نه تنها من بلکه بقیه دوستان، و ممنونتون میشم فقط و فقط آموزش ها رو در یوتیوب دنبال کنید و حق کپی برداری از این ویدیوها رو ندارید. مرسی که با من همراه هستید. مرسی از دوستان عزیزی که به من لطف دارن. خب ما این کار زیبامون رو توی پارت قبلی تا رج 19 هم بافتیم. امروز میخوایم ادامه اون کار رو داشته باشین. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. ممنون میشم قبل از اون ویدیو رو لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشید. برای شروع رج 20 با رنگ شماره 5 بافتمون رو شروع میکنیم. یه نکته ای رو بگم، توی رج قبل وقتی که پای بلند برجسته رو بافتیم قبل از پای پفی باید یک زنجیره بزنیم اینجا. این رو یادم رفته بگم. حالا برای شروع رج 20 با رنگ شماره 5 از روی اولین پای بلند برجسته از رومون میم نخمون رو وصل میکنیم، یک زنجیره میزنیم و فیکسش میکنیم. دور همین پای برجسته یک پای بلند به صورت برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا میام در فضای زنجیره قبل از پایه پفی یک پای پفی دیگه میبافم، پای پفی 3 مرحله، 1 2 و 3 همه رو با هم یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. این الگو رو 4 بار تکرار میکنیم. توی فضاهای تک زنجیره‌ای هر کدوم یک پایه پفی میبافیم با 3 بار نخ گرفتن، یک زنجیره فاصله. فضای بعدی 1 2 3 یک پایه پفی، یک زنجیره. و فضای تک زنجیره آخر قبل از پای برجسته هم یک پای پفی دیگه اینجا میبافیم، یک زنجیره. به این صورت 1 2 3 1 2 3 4 تا پای پفی که بافتیم. در ادامه دور پای بلند برجسته از رو یک پایه بلند برجسته دیگه میبافیم. 2 پایه کوتاه اول رها میشه، از کوتاه سوم لوپ پشتی 12 تا پایه هر کدوم یک کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. 12 رو که بافتیم 2 تا پای کوتاه برامون میمونه، 2 تا پای رها میشه و این قسمت رو از اول رج دوباره تکرارش میکنم. روی بلند برجسته یک پای بلند برجسته از رو، یک زنجیره. در فضای تک زنجیره قبل از پای پفی با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم، یک زنجیره و این الگو رو 4 بار تکرار میکنم. به این صورت 4 تا پای پفی بافتم به فاصله یک زنجیره. دور پای برجستم تکرار میکنم، یک پای بلند برجسته از رو میبافم، 2 تا پای رها از روی پای کوتاه سوم شروع به بافت میکنم. روی لوپ پشتی 12 تا پایه هر کدوم یک پای کوتاه میبافم و این الگو رو 2 تا دور کارم تکرارش میکنم. برای شروع رج 21 با رنگ شماره 4 از این قسمت بافت رو شروع میکنیم. از روی اولین پای برجسته نخمون رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم و همینجا دور همین پای برجسته یک پای بلند برجسته از روی دیگه میبافم و در ادامه بافتم توی فضای تک زنجیره‌ای یک زنجیره میزنم. در فضای تک زنجیره قبل از پای پفی 2 تا پای بلند میبافم، 1 و 2 و در ادامه در 3 تا فضای بعد هر کدوم 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. فضای بعدی 3 تا پایه بلند، 1
2 3 و فضای بعد هم به همین صورت 3 تا پایه بلند میبافم. در فضای زنجیره آخر قبل از پایه برجسته 2 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. یک زنجیره میزنم دور پایه برجسته، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. میشه شکل بافتم روی پایه های برجسته که هر کدوم یک بلند برجسته از رو. در اولین فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند، آخرین فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند و 3 تا فضای دیگه هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافیم و بافت رو ادامه میدیم. در ادامه بافت 2 تا پایه رو رها میکنم، 1 2 رها، پایه از پایه سوم لوپ پشتی 8 تا پایه 8 تا کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 2 تا پایه میمونه، 2 تا پایه رها میشه. روی دسته بعدی پایه بلند برجسته، یک بلند برجسته از روی یک زنجیره. در اولین فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند و بافت رو تکرار میکنم. در 3 تا فضای بعدی هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافم. یک دسته‌شو بافتم، 2 تا دسته دیگه هر کدوم 3 پایه بلند. به این صورت 3 تا فضا رو کامل بافتم. میام توی فضای آخر هم 2 تا پایه بلند اینجا میبافم و حالا یک زنجیره میزنم دور پایه برجسته، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. بافت رو تکرار میکنم، 2 تا پایه رها میشه. از روی پایه سوم لوپ پشتی پایه ها رو میگیریم و روی 8 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم و الگو رو به همین روش تکرار میکنیم. میشه شکل بافتمون دور تا دور کار اون رو کامل. برای شروع رجه 22 با رنگ شماره 5 بافتمون رو از این قسمت روی پایه بلند برجسته از رو شروع میکنیم. نخمون رو وصلش میکنیم و یک زنجیره میزنیم دور همین پایه به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافیم. پایه بلند برجسته از زیر، یک زنجیره میزنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر، 1 و 2. یک زنجیره روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم، 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم 2 بار دیگه، یعنی روی 3 تا پایه بعد هم به همین صورت هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر توی هر دسته، یک زنجیره. دسته بعد هم اون رو تکرار میکنم، 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم دور 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافم، 1 و 2. یک زنجیره میزنم دور پایه برجسته یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم، یک زنجیره. اینجا دیگه زنجیره‌ای نمیزنم و در ادامه 2 تا پایه رو باید رها کنم، 1 2 رها میشه. از پایه سوم لوپ پشتی 4 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 و 4. 2 تا پایه برام میمونه که این 2 تا پایه هم رها میشه و دوباره از اول بافت رو تکرار به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند، یک زنجیره. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر، یک زنجیره.
و 3 تا دسته‌ای که دارم هم به همین صورت. هر دسته 1 پایه بلند برجسته از زیر بافته میشه. برای رفتن به دسته بعدی 1 زنجیره زده میشه. به این صورت کاملش میکنم. به این صورت بافت رو کامل کردم. 3 تا پایه بلند برجسته از زیر، 1 زنجیره، 2 تا پایه بلند برجسته از زیر، 1 زنجیره. دور پایه برجستم هم به همون صورت 1 پایه بلند برجسته از زیر میبافم. 1 2 پایه رها از پایه سوم لوپ 4 تا پایه هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم و الگو رو تکرار میکنم. روی دسته بعد بافت رو به همین شکل ادامه میدیم. برای شروع رج 23 بافتمون رو با رنگ شماره 4 شروع میکنیم. از روی اولین پایه بلند برجسته از زیر که بافتیم میایم به صورت ایستاده 1 پایه بلند برجسته از زیر روی این پایه میبافم. پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از زیر، 1 و 2. در ادامه بافت پایه بعد رو هم به همون صورت 2 تا پایه اول هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از زیر روشون میبافیم. به این صورت. حالا این بافت رو، این الگویی رو که میگم باید 3 بار تکرار کنیم. به این صورت که دور پایه بلند بعدی 1 پایه بلند برجسته از زیر، پایه بلند این ستایی ها هستیم. خب رو ستایی اول پایه وسطش 2 تا پایه بلند برجسته از زیر یک جا میبافم. پایه بعد سوم از دسته اول 1 پایه بلند بافتم. ببینید به این صورت. حالا روی 2 تا دسته بعد هم این الگو رو باید تکرار کنم. دسته ستایی بعدی اولین پایش 1 پایه بلند برجسته از زیر، پایه وسطی 2 تا پایه بلند برجسته از زیر یک جا. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از زیر و این الگو رو 1 بار دیگه هم تکرار میکنم. دسته ستایی بعدی اولین پایه 1 پایه بلند برجسته از زیر، دومین پایه 2 تا پایه بلند برجسته از زیر میبافم. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از زیر و 2 تا پایه بعد هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. 1 و 2. پایه بعد هم به همین صورت 2 تا پایه بلند برجسته از زیر یک جا میبافم و پایه آخر، پایه برجسته آخر 1 پایه بلند برجسته از زیر میبافم و این الگو رو توی هر قسمت تکرار میکنم. بشماریم ببینیم چند تا داریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. توی هر قسمت 22 تا پایه بلند برجسته از زیر درست مثل این الگو بافت میزنم. در ادامه بافتم پایه کوتاه اول رو رها میکنم. پایه کوتاه بعدی لوپ پشتی 1 پایه کوتاه، بعدی هم 1 کوتاه، یعنی 2 تا پایه هر کدوم 1 پایه کوتاه بافتم روی لوپ پشتی. پایه کوتاه آخر رها میشه. میام روی دسته بعدی پایه اول الگو رو تکرار میکنم. روی اولین پایه 1 پایه بلند برجسته از زیر، 2 تا پایه بعد هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از زیر، این هم دومیش. روی ستایی ها اولی 1 پایه بلند برجسته از زیر، دومیش 2 تا پایه بلند برجسته از زیر یک جا و پایه سوم هم 1 پایه بلند برجسته از زیر. الگو رو دوباره دیگه تکرار میکنم درست مثل چیزی که بافت زدیم. این میشه شکل بافتمون. این الگو رو تکرار میکنم به این صورت که پایه بعد
همونطور که گفتم یک بلند برجسته از زیر، 2 تا پای بلند برجسته از زیر، 1 پای بلند برجسته از زیر. روی این 3 تا تکرار میشه. 2 تای آخر هر کدوم 2 تا پای بلند برجسته از زیر و پای برجسته آخر 1 پای بلند برجسته از زیر میبافم. در ادامه باف 1 پایه از اول 1 پایه از آخر رها میشه. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم لوپ پشتی 1 پای کوتاه بافته میشه و به همین شکل این رج رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج 24م با رنگ شماره 1 که برای من سبز رنگ هست بافتمون رو شروع میکنم. یکی از این قسمت هایی که 2 تا پای کوتاه بافته بودیم، روی کوتاه اولش میام نخم رو به این صورت وصلش میکنم و 1 زنجیره میزنم که جزء باف محسوب نمیشه. حالا میخوام پای ادغام ببافم یا خوشه ببافم با 2 تا پای کوتاه نیمه. پای کوتاه نیمه به این صورت هست که فقط 1 نخ میگیرم. 1 پایه بعدی هم به همون صورت 1 نخ میگیرم، 1 خوشه میبافم. 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4. در ادامه بافت 3 تا پای بلند بعدی رها میشه. 1 پای برجسته، 1 2 3 پای رها. درون پایه بعد 3 تا پای کوتاه یک جا میبافم. 1 2 و 3. 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 زنجیره. 4 پایه. این الگو رو دوستان باید 3 بار تکرار کنم. الگویی رو که الان میگم 1 2 3 4. این 4 پایه رها میشه. پایه بعدی 3 تا کوتاه میبافم. 1 2 و 3 و دوباره دیگه تکرار میکنم. 1 2 3 4 زنجیره. 4 تا پایه رها. 1 2 3 4 پایه بعدیش 3 تا پایه کوتاه یک جا. 1 2 و 3. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. یک بار دیگه تکرار میکنم. 1 2 3 4 پایه رها. پایه بعدی 3 تا پایه کوتاه یک جا. 1 2 و 3. 4 تا زنجیره. 1 2 2 3 4 زنجیره. 3 تا پایه برام میمونه. 1 2 3. این 3 تا پایه رها. روی 2 تا کوتاه بعد هر کدوم 1 نخ میگیرم و 1 خوشه میبافم. در واقع 1 خوشه با 2 تا پایه کوتاه بافتم و این الگو دیگه این به بعد تکرار میشه. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. 3 تا پایه رها میشه. پای بلند 1 2 3 پایه رها. بعدی 1 2 3 کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره. حالا 4 تا پایه رها. 1 2 3 4 پایه بعدی 3 تا کوتاه و این الگو 3 بار تکرار میشه. 1 2 3 4 زنجیره. 1 2 3 4 پایه رها. پایه بعدی 3 تا پایه کوتاه. 1 2 3 1 2 3 4 زنجیره. 3 پایه رها. 1 2 3 4 پایه بعدش 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. 3 تا پایه بلند میمونه. 1 2 3 اینا رها میشه. روی 2 تا پایه کوتاه بعدی هر کدوم 1 کوتاه نیمه و 1 خوشه میبافم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم و الگو رو به همین روش تکرارش میکنم. به این صورت کامل کنیم. برای شروع رج 25 من با رنگ شماره 7 که برای من قرمز هست بافت رو شروع میکنم. ببینید از روی این خوشه‌ای که اینجا بافتیم بافت رو شروع میکنیم. نخمون رو وصل میکنیم با 1 زنجیره اون رو اتصال میدیم. دوستان ما توی این رج روی خوشمون بافت انجام نمیدیم. اینجا فقط برای اتصال اون رو انجام دادم و میام در فضای 4 زنجیره‌ای میام 1 بست میزنم. 1 زنجیره روی
سه تا پای کوتاهی که داریم 1 2 3. خب 1 2 روی کوتاه دوم 7 تا پای بلند می‌بافیم. دوستان این الگو رو ما باید 4 بار تکرار کنیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. یک زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعدی یک پای بست، یک زنجیره، الگو رو تکرار میکنم. 1 2 3 روی کوتاه دوم 7 تا پای بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. یک زنجیره میزنم. در فضای 4 زنجیره بعدی یک پای بست، یک زنجیره. ببینید به این صورت دوبار بافتم، دوباره دیگه تکرار میکنم. روی کوتاه دوم 7 تا پای بلند، یک زنجیره، بست درون فضای 4 زنجیره، یک زنجیره، روی کوتاه دوم 7 تا پای بلند رو تکرار. یه دونه زنجیره بعد از 7 تا پای بلندم رو هم به این صورت بافتم. این الگوی بافتمون هست. حالا میام در فضای 4 زنجیره‌ای یک پای بست میزنم. درست رسیدم به همون جایی که بافتمون رو شروع کرده بودیم. خب روی خوشه بافتی انجام نمیدم. با یک بست وارد فضای 4 زنجیره‌ای بعدی میشم. یک زنجیره میزنم و الگوم رو تکرار میکنم. روی زنجیره پای کوتاه دوم شروع به بافت میکنم. 7 تا پای بلند میبافم. 3 4 5 6 و 7. یک زنجیره در فضای بعدی، یک پایه بست، یک زنجیره و الگو رو تکرار میکنم. توی هر دسته ما باید 4 بار این کار رو تکرار کنیم. به قسمت فضای روی خوشه که رسیدیم بافت انجام نمیدیم. قبلش یک بست، با یک بست وارد فضای زنجیره بعدی، یک زنجیره و الگو رو به همین روش دور تا دور کارمون کامل میکنیم. برای شروع رج 26 با رنگ شماره 11 که برای من سفید رنگ بود بافت رو ادامه میدیم. یکی از این دسته ها رو انتخابش میکنیم. روی دسته اول پایه اولش به صورت برجسته از زیر شروع به بافت میکنیم. پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. 1 2 و 3. روی 3 پایه هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر بافتم و یک زنجیره میزنم. دور پایه بعدی که میشه پایه 4 وسط این هفته یا قرار میگیره، یک پایه بلند برجسته از زیر، یک زنجیره و تکرارش میکنم روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر. 1 2 و 3. ببینید الگومون به این شکله. 3 تا پای بلند برجسته از زیر، یک زنجیره، یک پای بلند برجسته از زیر، یک زنجیره و 3 تا پای بلند برجسته از زیر میبافم و الگو رو ادامه میدم. این بست و این فضاهای زنجیره‌ای همه رها میشه. میام روی دسته بعدی الگو رو تکرارش میکنم. 3 تا پای بلند برجسته از زیر، یک زنجیره، پایه بعد یک پای بلند برجسته از زیر، یک زنجیره و روی 3 تا پایه بعد اون رو تکرارش میکنم. 1 2 و 3. این الگو باید تکرار شه دوستان. کاملش میکنم. ببینید به این صورت این تو یک دسته بود. من 4 بار الگو رو تکرار کردم. دوباره به دسته بعدی هم که میخوام وارد شم همون رو ادامه میدم. یعنی دیگه زنجیره‌ای نمیزنم. این پایه ها رها میشه و 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر،
یک زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر، یک زنجیره و تکرار الگو روی 3 تا پایه بعد، هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم. خب به این صورت و دور تا دور کارم اون بافت رو تکرار میکنم. برای شروع رج 27 بافتمون روی رج 25 این پایه های قرمز رنگی که بافتیم اجرا میشه، یعنی از روی اون شروع میکنیم روی پایه بلند 4. یکی از این دسته ها رو انتخاب میکنیم، روی پایه بلند 4 روی رج 25 قلابم رو به این صورت وارد میکنم، یک پایه بست میزنم اینجا و 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. حالا میام روی رج 26 رجی که توی رج قبل بافتیم با سفید، این فضای پایه بلند فضای زنجیره‌ای رها میشه، از روی این ستایی ها اولین پایه شروع میکنیم و 6 تا پایه بلند نیمه میبافیم. با رنگ شماره 9 دارم ادامه میدم بافتم رو به این صورت. 1 2 3 تا پایه بلندم روی پایه دسته بعد میفته. 4 5 و 6. به این صورت پایه بلندهای نیمه رو که بافتم همه رو با هم یکی میکنم و یک خوشه میبافم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و این الگو تکرار میشه. میام روی رج 25 پایه 4، ببینید 1 2 3 4 روی رج 25 اون رو میگیرم به این صورت، یک پایه بست میزنم، 1 2 3 4 زنجیره و روی رج 26 روی این 6 تا پایه بلندی که دارم هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم و الگوم رو تکرار میکنم. 1 2 3 4 روی رج 25 که قرمز بافتم یک پایه بست میزنم، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و تکرار میکنم روی این 6 تا پایه بلند هر کدوم یک پایه بلند نیمه و باهاش یک خوشه میبافم. این میشه شکل بافتمون. دور تا دور کارمون این الگو رو تکرارش میکنم. در آخر رج بعد از 4 تا زنجیره میایم بست میزنیم روی اولین پایه بستی که اینجا ما داشتیم. برای شروع رج 28 دوباره با همین رنگ، یعنی رنگ شماره 9 مون ادامه میدیم بافتمون رو. میایم یک زنجیره میزنیم دور همین پایه بستمون، یک پایه کوتاه میبافیم به صورت برجسته از رو. این فضای زنجیره‌ای رو رها میکنم، میام روی خوشه 9 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. 9 تا پایه بلند که اینجا بافتیم دوباره این فضای 4 زنجیری رو رها میکنم، میام دور پایه بستم به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه میبافم. این میشه الگوی بافتمون توی این رج و تکرارش میکنم. فضای 4 زنجیری بعدی رها، میام روی خوشه بافت رو تکرار میکنم، 9 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. ببافیمش. به این صورت 9 تا پایه بلند رو که بافتم فضای زنجیره رها میشه، دور پایه بستم یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم، فضای زنجیره رها میکنم، روی پایه خوشم 9 تا پایه بلند رو تکرار میکنم و این الگو رو کامل میکنیم.
برای شروع رج 29 کار رو با رنگ شماره 2 ادامه میدیم. میایم روی یکی از این پای کوتاه ها نخمون رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم و محکمش میکنیم. حالا میایم به صورت برجسته از رو دور همین پای کوتاه رو میگیرم، یک پای بلند برجسته از رو میبافم، یک دو زنجیره میزنم، یک بار دیگه همونجا یک پای بلند برجسته از روی دیگه میبافم دور پای کوتاهمون. در واقع میرسیم به این پایه هامون. 2 تا پایه اول رو رها میکنم، 1 2 رها میشه روی 5 تا پایه کوتاه بعدی، 1 2 رها روی 5 تا پایه، 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه آخر رو دوباره رها میکنم و بافت رو تکرار میکنم. میام دور پایه کوتاه هم رو میگیرم و بافت رو تکرار میکنم. این 2 تا پایه پس رها شد. دور پایه کوتاه هم رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم به صورت برجسته. روی پایه هام 2 تا پایه اول رها میشه، از پایه بعدی 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه میبافم، 2 تا پایه رها میشه، دور پایه کوتاه هم یک پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره همونجا یک پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافم و به این صورت الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. کامل کنیم. برای شروع رج 30 بافت رو ادامه میدیم با رنگ شماره 3 که برای من نارنجی است. میایم از یکی از فضاهای 2 زنجیره‌ای قلاب رو وارد میکنیم، نخمون رو وصل میکنیم، 2 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند نیمه. 2 تا پایه بلند نیمه دیگه همونجا میبافم، 1 و 2 که روی هم بشه 3 تا پایه بلند نیمه. همه رو با هم یکی میکنم، 1 2 3 زنجیره میزنم، یک بار دیگه توی همون فضا با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم و 3 همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. حالا 2 تا زنجیره میزنم، پای برجسته رها میشه، میام روی پای کوتاه ها. 2 تا پای کوتاه اول رو رها میکنم، 1 2 رها، روی پای کوتاه سوم یک پای کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، این پایه ها رها میشه، پای برجسته رها میشه. در فضای زنجیره‌ای بافت خوشه ها رو تکرار میکنم با 3 تا پای بلند نیمه. همه رو یکی میکنم، 1 2 3 زنجیره همونجا تکرار میکنم، 3 تا پای بلند نیمه میبافم، یک خوشه، 1 2 زنجیره روی کوتاه سوم، 1 2 3 یک پای کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و این الگو دیگه باید تکرار بشه. در فضای زنجیره‌ای با 3 تا پای بلند نیمه، یک خوشه، 3 تا زنجیره همونجا تکرار میکنم، 1 2 3 یکی میکنم، یک خوشه، 1 2 زنجیره، 1 2 3 روی کوتاه سوم یک کوتاه، 2 زنجیره و این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. کامل کنیم. برای شروع رج 31 با رنگ سفید من بافتم رو ادامه میدم که رنگ شماره 11 من هست. بافت رو شروع میکنیم از فضای 3 زنجیره‌ای یکی از پایه بلندها. بافت رو شروع میکنیم، 1 2 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند و همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند. در فضای 2 زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. توی این رج در همه فضاها چه 2 زنجیره‌ای و چه
فضاهای 3 زنجیره‌ای هر کدوم 3 تا پایه بلند یک جا بافت میزنیم. به این صورت دوباره تکرارش میکنم. در هر فضا 3 تا پایه بلند بافته میشه و به این ترتیب دور تا دور کار تکرارش میکنم. برای شروع رج 32 با رنگ شماره 10 که برای من توسی رنگ هست بافت رو شروع میکنیم. از روی یکی از این دسته های ستایی فرقی نمیکنه. روی پایه اول لوپ پشتی رو میگیرم و نخم رو وصل میکنم، با یک زنجیر اتصال میدم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و بافت رو ادامه میدم. روی لوپ پشتی هر کدوم از پایه هام یک پایه کوتاه میبافم. توی این رج به همین روش بافت ساده بافی داریم، فقط نکتهش این هست که لوپ پشتی پایه ها گرفته میشه و روی هر کدوم یک پایه کوتاه بافت میزنیم و این الگو رو تا آخر رج تکرار میکنیم. برای شروع رج 33 با رنگ 11 که برای من سفید رنگ است بافت رو ادامه میدیم. ببینید بافت رو کجا میخوایم بزنیم. این خوشه ها رو در نظر داشته باشید. بیاید بالاش روی این پای سفیدایی که توی رج 31 در واقع بافتیم اینجا، از این قسمت تا به این قسمت ما این الگویی رو که اینجا میبافیم باید تکرارش کنیم. خب روی قسمت دسته اولم میام روی پایه دوم، پایه بلند دوم، لوپ جلویی بافت رو که باقی مونده بود و نبافته بودیمش توی رج همرنگش نخ رو وصل میکنم، یک زنجیره میزنم و همینجا با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم. 1 2 و 3. توی 2 مرحله 2 تا یکی اون رو به این صورت انجام میدم، یک زنجیره میزنم. در ادامه ببینید این بافتی که ما روی این لوپ جلویی زده میشه، پشت بافت روی رج 32 دیگه اون پایه بافته نمیشه، به جاش این پایه رو بافتیم، اون پایه بس رها میشه. خب پس من پایه پشتش ببینید درست میشه، این پایه پفی که روش بافته رها میشه، پایه بعدیش رو هم رها میکنم، پایه بعدی هم رها میشه، میام روی پایه بعد در رج 32 هستیم، یک پایه بلند اینجا میبافم. در ادامه میام توی رج 31 3 تا پایه بلندی که دارم روی دومین پایه بلند به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. پایه پشتش رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند و در ادامه بافت دسته ستایی بعدی توی رج 31 پایه وسط یک پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافم. پایه پشتش رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، الگوم رو تکرار میکنم، یعنی میام روی این دسته ستایی ها، حالا لوپ جلویش رو میگیرم، یک پایه پفی میبافم با 3 بار نخ گرفتن، تو 2 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم و یک زنجیره میزنم. این الگویی هست که ما باید تکرارش کنیم. یه نکته ای رو حالا اینجا بگم. ببینید پفی رو که میبافم، این پفی که اینجا بافته شده پایه پشتش میشه این پایه، یعنی یک پایه قبل خود پایه بعد از پفی رها میشه، این 3 تا پایه رها میشه، میام روی پایه بعدش یک پایه بلند میبافم. ببینید 3 تا پایه رها شده، پشت پفی باید 3 تا پایه رها شده داشته باشیم، یه پایه قبل، یه پایه خود پفیه، یه پایه هم که بعد پایه پفی. دوباره توی رج 31 پایه وسطی رو میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پایه بلند، پایه پشتش یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، دسته ستایی بعدی پایه وسطیش
تو رج 31. یک پایه بلند برجسته از رو، پایه پشتش رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا میخوام دوباره پایه پفی ببافم. هر وقت میخوایم پایه پفی ببافیم قبل و بعدش یک زنجیره زده میشه. روی دسته ستایی بعدی پایه وسط لوپ جلویی رو میگیرم، 1 2 و 3. با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی، یک زنجیره. ببینید پشت بافت یک پایه پفی، این یه پایه قبل خود پایه بعدش رها میشه، 3 تا پایه بعدی میام یک پایه بلند میبافم، ادامه میدم، یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه پشتش رها میشه و به همین روش. خب الگو رو باید تکرار کنیم. ببینید به چه صورت بافتمون هست، با دقت اون رو کامل میکنیم. برای شروع رج 34 دوباره با رنگ شماره 10 بافت رو شروع میکنیم. از روی خود پایه پفی که بافته بودیم یکی از پایه پفی ها نخمون رو میایم وصلش میکنیم و همینجا با 3 بار نخ گرفتن یک پفی دیگه میبافم، 1 2 و 3. تو 2 مرحله 2 تا یکیشون رو انجام میدیم، یک زنجیره. روی پایه بعدی یعنی پایه بلندم یک پایه بلند، دور پایه برجسته یک پایه بلند برجسته از رو، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، دور پایه برجسته یک پایه بلند برجسته از رو، روی پایه بلند یک پایه بلند، یک زنجیره. روی پایه پفیم با 3 بار نخ گرفتن تکرار میکنم، یک پایه پفی میبافم، یک زنجیره میزنم و این الگو باید تکرار باشه. روی پایه بلندهای ساده هر کدوم یک پایه بلند، دور پایه بلند برجسته هم یک پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. به همین روش الگو رو تکرار میکنیم. قبل از پایه پفی یک زنجیره، روی پفی با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی، یک زنجیره و به این روش الگو رو تکرار میکنم. این میشه شکل بافتمون. کامل کنیم.